به نام خدای مهربان. سلام. توی این ویدیو میخوام حاله چاکرای پنجم که حاله آبی روشن میشه رو براتون توضیح بدم. خب این حاله مرتبط میشه به چاکرای گلو که در ارتباطات، بیان و اینجور مسائل خیلی موثره و انرژی این دست مسائل در وجود ما از این چاکرا تامین میشه. متوجه شدید؟ خب ببینید، وقتی که حاله چاکرای گلو شفاف باشه، یک حالت هارمونی خوبی داشته باشه، توازن داشته باشه، لکه های تیرگی یا کدری کلا روش نباشه، نشون دهنده پاک بودن اون چاکرا و پاکسازی شدنش هست و نشون میده که اون چاکرا داره خوب فعالیت میکنه و گردش خوبی داره. و اگر که از این دست موارد روش باشه یا چرخش انرژیش نامتوازن باشه، نشون دهنده اینه که آلودگی داره و معمولا هم اکثر افراد خب تو این ناحیه گلوشون میبینید، مگر اینکه خوب اون چاکرا قدرت پیدا کرده باشه که کل فرکانسش پخش شده باشه. اکثرا مثلا تو این ناحیه بیشتر دیده میشه، مثلا رنگ آبی روشن که خب گفتم معمولا هم خب اکثر افراد چون پاکسازی ندارن، آب روشنشون روشون کتری افتاده یا آبیش بد رنگ شده. ببینین آبی پررنگ نمیشه. آبی پررنگ مال چاکرای چشم سومه، خب بالا. ولی آبی روشن ولی متوجه میشید که روش یه سری اختلالات هست. متوجهید؟ خب حالا ما وقتی که ببینیم که یک حاله آبی روشن شفاف و درخشانی داره، چه چیزایی متوجه میشیم؟ مهمترین بحثش اینه که ما وقتی که این حاله رو با این وضعیت توی فردی میبینیم، میتونیم متوجه بشیم که احتمال زیاد اون فرد آدم صادق و راستگوییه. خب چون چند تا چیز هستش که شما خیلی راحت میتونید متوجه بشید که این آدم یکی از این ایرادا رو داره. یعنی وقتی حالش رو میبینید که کدره یا بدرنگ شده یا تیره شده یا لکه داره، میتونید متوجه بشید که این آدم احتمال زیاد ممکنه صداقت نداشته باشه یا ممکنه که زیاد غیبت میکنه. متاسفانه خصوصا تو بین خانوما یا بعضی آقایون حتی فرق نمیکنه، میبینیم که این تیرگی غیبت رو روی حالشون میبینیم. خب اکثرا متاسفانه هست. حالا بعضی ها خیلی دوست دارد مثلا استغفرالله خیلی دروغ میگن، خیلی نمیدونم، حالا دوست دارن یه سری هیجانات ایجاد کنن ولی مثلا به دروغ و ناراستی، عدم صداقت، اینا خیلی توی این چاکرا موثره، خیلی نشون دهنده است. و حالا انا یاد یه حدیثی افتادم از یکی از ائمه که میگه مؤمن مزه ایمان رو نمیچشه مگر اینکه صداقت رو در خودش پرورش بده. و خیلی صداقت کمک میکنه که انرژی این چاکرا پاک بشه و وقتی که انرژی پاک تر بشه، وقتی سطح انرژی بالاتر بره، ناخودآگاه ما حس بهتری هم داریم و این چاکرا خصوصا خیلی با آدم احساس سبکی میده. یعنی من خودم وقتی که روی پاکسازیش کار میکردم، چون ما خیلی از ما انسان ها اکثرا گناهانمون متاسفانه گناهان زبانی هستش. خب شاید مثلا با دستمون کسی رو آزار ندیم، ولی خیلی موقع با زبانمون غیبت میکنیم، تهمت میزنیم، دروغ میگیم، نفرت پراکنی ممکنه بکنیم. اینا همه باعث میشه که این چاکرا درگیر میشه و متعاقب اون هم حالش به هم میریزه و اینجوری شده که متاسفانه تو جامعه اکثرا میبینیم که حاله آبی روشنشون کلی تیرگی روش نشسته. اصلا بعضیشون یه جوری که اصلا دیگه نمیتونیم بگیم آبی روشنه، اصلا من چه رنگیه، نمیتونیم بگیم آبی تیره است. من واقعا بعضی چیزا رو آدم نمیتونه بگه از این چه رنگیه، واقعا چه رنگی من ندیدم خودش. فقط باید ببینی خودت، تجربه کنی تا متوجه بشین. و
اینجور افراد حالا اونایی که حالشون پاک و شفافه معمولا توانایی سخنرانی بالایی دارن، خیلی خوب میتونن صحبت کنن، بیان قوی دارن و چون طرف صداقت داره، ببینید دوستان، فرکانس حرفش قویه، شفافه، به دل میشینه. من به هر کسی که به نظر خودم بخواد مثلا معلم باشه، بخواد من نمیدونم مشاور باشه، بهش توصیه میکنم صداقت داشته باشه. همین شاید 50% تمام مشکلاتشو برطرف میکنه، همین صداقت. چرا؟ چون انرژی و فرکانسی که از اون حرف ساطع میشه به دل فرد مقابل میشینه، مثبته، دلنشینه و بسیار بسیار مهمه که دوستان، خصوصا گناهان زبانی، خب یا حتی به غیبت شما بشنوید، دروغ بشنوید، اینا هم داره چاکراتو مختل میکنه، هیچ فرقی نمیکنه. و شنیدن، ببینید درسته ما انرژی موجودات غیر ارگانیک و انرژی کلامیشون رو با چشم سوم دریافت میکنیم، خب ولی پردازش اونها توی وجود ما با چاکرای گلومونه. خب یعنی مثلا وقتی که یک جنی با شما صحبت میکنه یا موجود غیر ارگانیک، اصلا راهنمای روحی، نمیدونم هر کسی با شما صحبت میکنه، درسته با چشم سوم شما داره اون انرژی رو دریافت میکنه، اما پردازشش با چاکرای گلوی شماست. خب پس خیلی مهمه که ما بتونیم چاکرای گلو رو خوب پاکسازی کنیم و در واقع بتونیم یک ارتباط درستی داشته باشیم. خب اینا بسیار بسیار مهمه. آدمایی که حاله آبی روشنشون پاک و شفاف و قوی هستش، اینا خیلی زود دروغگویی یا عدم صداقت یا هر چیز ناراستی تو وجود اون عادت طرف مقابل باشه رو خیلی زود درک میکنن. خب حالا بستگی داره، یه سری چیزاش هم مربوط میشه به شهودهای مدیامیشون، ولی خب اکثرا اون چجوری میگم، اون سانسور انرژی تو متوجه میشه. خب به خاطر این شما خیلی سخت بودن بتونه مثلا به یه آدم مدیوم دروغ بگه، یه آدمی که حتی حالبینه، خب به اینا سخت بتونی دروغ بگی. چرا؟ چون سانسور انرژی تو متوجه میشه. چون معمولا کسی که خب به اون سطح رسیده که اینها رو داره میبینه، حالبین خوبی هم هست، معمولا چشم سوم فعالی هم داره و خب این انرژی نسبت به درک انرژی خیلی وجودش لطیف شده، درک میکنه. و خب کسی که ناراستی داره، تظاهر داره، خب بلافاصله وقتی حالش رو میبینی متوجه میشه دیگه. یا وقتی که داره حرف میزنه، اون حالتی که توی حالش به وجود میاد، اون گردش انرژی، اون کدر شدن ناگهانی، اونها رو متوجه میشی اصلا بدون اینکه طرف خواد چون طرف انرژیش رو که نمیتونه بازی بده، که انرژیش رو نمیتونه دستکاری کنه. شاید کلامش رو دستکاری کنه ولی انرژیش رو نمیتونه دستکاری کنه و شمایی که غالبین هستید بلافاصله متوجه میشید که آقا این اتفاقات این اتفاقات داره میافته. البته میگم اینجا یه خورده مباحث ترکیب میشه با مبحث مدیومی، مبحث شهودهای مدیومی و شاید به وضعیت شما این رو تجربه بکنید یا نکنید. یعنی اینی که دارم میگم 50-50، چون بعضیا شاید اون ظرفیت رو نداشته باشن و فرشته نگهبانشون اجازه نمیده که یه همچین چیزی رو درک کنه یا حتی همچین چیزی رو ببینی از طرف مقابلت. خب و دوستان خیلی فرشته نگهبان ما روی ما تسلط داره و لحظه به لحظه داره یه سری مسائل رو رصد میکنه، به قول معروف پایش میکنه، یه سری چیزا رو نمیذاره ببینی، نمیذاره یه سری چیزا رو بشنوی. حتی در ارتباط با، خدا رو گواه میگیرم، توی حتی برون فکنی هم همینطوره، در ارتباط با موجودات دیگه هم حتی یه سری چیزا رو شما نمیذاری بگی، حتی نمیذاری یه سری مسائل رو بگی، حتی ممکنه یه سری چیزا رو بگی که بر اون موجود اصلا یک آن متلاشی بشه. خب یک آن انقدر فشار انرژی تو زیاده که بر اون موجود بد باشه، میبینی نمیذاری، زیاد درون نمیذاره بگی. پس شما بایستی
حتما روی چاکرای گلوی خودتون خوب کار بکنید که این مباحث ارتباطی رو که توی حاله طرف مقابل میبینید رو بتونید بهتر هم درک کنید. بتونید چی میگم، این هم هست. یعنی بسته به چاکرای گلوی شما یه سری اطلاعات رو از طرف مقابل دریافت میکنید و توی حالش میبینید. یه تجربه خیلی جالب دیگه که ممکنه وقتی که روی پاکسازی چاکرای گلوتون کار میکنید و سعی میکنید که حالتون رو قوی تر کنید، یا وقتی توی افراد دیگه ای که حالتشون قویه ممکنه ببینید و از دوستانتون باشن که حالا مثلا اهل ذکر باشن، خصوصا بعضیاشون این تجربه رو دارن که وقتی دارن ذکر میگن انگار که از یه بعد دیگه دوباره صدای خودشون رو میشنون. خب و خیلی جالبه، در واقع یه انگار برگشتی میشه، برگشت انرژی خودت میشه، انگار با صدای خودت از یک بعد دیگه، از یک لایه دیگه صدای ذکر خودتون میشنوی. خصوصا وقتایی که خیلی عمیق میگی، خیلی ذکر داری میگی، توجهت مستقیم به خداست، مثلا ذکر یا حی یا قیوم رو داری میگی، همون لحظه داری مستقیم فکرت به خداست، انگار که با خدا داری این نجوا رو میکنی و مثلا میگی یا حی یا قیوم و تو ذهنت اون زنده بودن و اون پایدار و قوام الهی رو تصور میکنی، یه فرکانس بالایی داری میفرستی. خب و خیلی مواقع ممکنه، حالا نمیگم برای همه، ولی ممکنه پیش بیاد که صدای خودت رو میشنوی، خصوصا زمانی که داری رو پاکسازی این چاکرا و این حالت کار میکنی. همچین اتفاق و تجربه ممکنه برات پیش بیاد. مورد بعد دیگه ای که ممکنه توی بعضی از افراد ببینید اینه که بعضی افراد وقتی که خصوصا ممکنه توی سخنرانی، بعضی روحانی ها که سخنرانی میکنن ممکنه با یه همچه تجربه مواجه بشید. میبینیم یه حاله آبی رنگ خیلی شفاف و پرنور کل اون اطراف رو میگیره، یعنی اطراف بدنش رو منظورم، و خیلی قوی میشه. وقتی مثلا از عشق الهی صحبت میکنه چه اتفاقی میفته؟ اینها بعضیاشون صداشون شفاست، خب یعنی دمشون شفاست، اینایی که به هر حال دیگه به یه سطح انرژی بالایی رسیدن و صداقت داره طرف، غیبت نمیکنه، دروغ نمیگه، تهمت نمیزنه، مراقبت های کلامی داره و سطح انرژیش هم بالاست. البته هر کسی نه، فقط اینا نیست، یعنی سطح انرژی کلیش هم بالاست، مثلا آدم معنویه. ممکنه شما توی جمعی نشستید و یهو این صحنه رو میبینی که این آدم که خصوصا وقتایی که از عشق صحبت میکنه در مورد چاکرای قلب ممکنه یه همچین تجربه رو داشته باشه. وقتی مثلا از عشق الهی صحبت میکنه، از پاکی قلب، پاکی دل صحبت میکنه، یهو تمام افرادی که اونجا نشستن چاکرای قلبشون از کلام این آدم تغذیه میشه. خیلی جالبه. و اصلا پاکسازی میکنه، حتی اگه اونجا نشسته باشی و احساس میکنی یه انرژی داره اینجا میچرخه، یعنی یه انرژی شروع کرد انگار حرکتی هم چاکرای قلبت. چرا؟ چون کلام اون آدم یه انرژی خیلی قدرتمند و شفاف و خالصیه که به چاکراهای افرادی که کنارش هستن منتقل میشه و اونا انرژی پاک و الهی رو دریافت میکنن و خیلی ممکن اصلا بشینن کنار یکی باشون صحبت بکنن، طرف میبینی لول فرکانسی و انرژیش مثلا میبینی کلی ارتقا پیدا میکنه فقط با صحبت کنار اون آدم. جدی میگه، اینقدر بعضیا نفسشون حق و گرمه، نفسشون به قول معروف پر انرژیه، پر از انرژی معنویه، پر از انرژی مثبته و این جور افراد یه براقی خاصی داره حالشون. خب حالا اون لحظه‌ای که دارن منتقل میکنن یا در کلا ازشون کلیه اینجوریان، یه براقی خاصی داره حالشون و یه انرژی خیلی نورانی داره، انگار خیلی درخشان تره. اونایی که این حالت هستن ها خیلی هم کمن ها، یعنی ممکن بعضی موقع ببینیدشون، ممکن توی جمعی نشستی و ببینی اون حالش رو و متوجه بشی که داره این تبادلات انرژی تو جمع صورت میگیره. تو سخنرانی ها یا تو جمعایی که
مثلا از عشق اهل بیت داره میگه، اون آدم خیلی صادقه، اون آدم مثلا به خاطر پول بعدش نشست این حرفا رو بزنه، واقعا از عمق دلش داره این حرفا رو میزنه. خب همچین تجربه‌ای هم ممکنه داشته باشید و خیلی خیلی جالبه. و کلا چاکرای گلو دیگه وارد بود معنوی میشیم. ببینید چاکرای قلب اینجا تا ما اینجا پل بین آسمون و زمینه. خب دیگه میریم بالاتر، این ستای بالایی دیگه جز چاکراهای معنوی و آسمانی میشن و دیگه اینجا طرف پر از عشق شده و میخواد کم کم عروج کنه، میخواد برسه به اون عشق بی نهایت. و حاله این افراد خیلی میتونه نشون دهنده باشه. یعنی آدمایی که معنوی هستن یه خصوصا خب کسایی که ذکر میگن، حالا اگر تو کل بدنشون هم بحث نشده باشه که اکثرا میشه، یه نور آبی روشن خیلی لطیف و قشنگه، یه انرژی قشنگه. وقتی میبینی کیف میکنی اصلا. ببینید اینا خیلی مهمه. ببینید شمایی که حالا تو این مسیر هستید که حالا چشم سوم میتونم داره باز میشه تو این کانال، هم آن خودم دارم عرض میکنم، من نمیدونم، شاید یکی فقط سر حال بین باشه. ببینید شما وقتی انرژی اون حاله رو میبینید، حس درونتون هم خیلی مهمه. اینجوری نیست که شما فقط ببینید یه چیزی رو، حس هم میکنید. خب حالا ممکن هنوز چشم سوم اونقدر توانایی نداشته و فعال نشده باشه، خب اوکیه، ولی بدون که میشه. یعنی فکر نکن که شما فقط یه انرژی میبینید دیگه چیز دیگه هی نمیبینی، چیز دیگه حس میکنی. نه، انرژی میبینی، از اون انرژی حس میکنی، حتی بو میکنی، بعضی موقع پیش بو میکنی، بو داره. گفتم بو داره یه سری انرژی، خصوصا مثلا در مورد چاکرای قلب گفتم یه بوی مثلا انگار توی جنگل بارونی هستی، یه حالتهای خاصی بعضی پیش میاد اینا. و خیلی مهمه. خصوصا فکر میکنم بینی هم حتی انرژیش مربوط میشه به چاکرای گلو و اون بو رو هم شما از بینی استشمام نمیکنه. گفتم ورودیش از چشم سومه، ولی پردازش درون وجود ما که این رو حس کنیم و درست بفهمیمش، که ممکنه اوایل اصلا درست متوجه نشی، یعنی اشتباه پردازش بشه به خاطر تداخلات چاکراییت و عدم پاکسازی بودن چاکراهات، این بو ممکن درست نفهمی، ولی به مرور قوی تر که میشه یه طیف درستی پیدا میکنه و اینجور نیست اشتباه متوجه بشی. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، به صد دفتر نشاید گفت وصف الحال مشتاقی. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید و جلسه بعد در مورد حاله چاکرای چشم سوم صحبت خواهم کرد. فعلا خدا نگهدارتون باشه. ارتماس دعا.